سریع‌ترین راه رفت آمد تو میرور چیه؟ خب شاید فکر کنید الکترو باشه، ولی خب نه، چون الکترو واسه بعد پایان بازیه و دسترسی بهش خیلی سخته. و خب شاید بگید که امیر پس بهترین روش چیه؟ و خب من اینجا تا بهترین روش رو بگم. ماینکارت سرعتشون 8 بلاک بر ثانیه است و خیلی کندن و از خیلی هم گرونن که اصلا پیشنهاد نمی‌کنم. اسباب سرعتشون 14 بلاک بر ثانیه است که خیلی سرعتشون نسبت به ماینکارت بهتره، ولی به پای قایق نمیرسن. قایق روی یخ سرعتش به 40 بلاک بر ثانیه میرسه که خیلی خفنه و اگه اون آیسه زیرشو با بلو آیس عوض کنیم سرعتش به 72 بلاک بر ثانیه میرسه، ولی هنوز نزدیک به جواب اصلی هم نیست. خب اگه یه تونل زیر آب بسازیم که کفش با سویسول باشه و یک کفش برداریم که روش انچنت دپس استرایر 3 و سول اسپید 3 بزنیم، با یه چند تا دلفین که به اون افکت دلفین بدن، سرعت به شدت خفنی بمونه که خیلی زیاده. ولی خب باز این بهترین روش نیست چون خیلی ساختش طول میکشه. از اونجایی که هممون میدونیم یه بلاک تو اوورورلد مساوی 8 بلاک توی ندره، اگه یه تونل با بلو آیس بسازیم توی ندر به سرعت شاهکار 576 بلاک بر ثانیه میرسیم که بهترین روشه.